در سال 2012 جهان شاهد موجی از پیشبینی‌ها و شایعات مربوط به پایان دنیا بود. بسیاری از این پیشبینی‌ها به تقویم لانگ کاونت مایاها و چرخه‌ای به نام چرخه بزرگ اشاره داشتند. این تقویم که هزاران سال پیش توسط تمدن مایا ساخته شد، از دوره‌های طولانی زمانی به نام باکتون‌ها تشکیل شدند. هر چرخه بزرگ حدود 5125 سال طول می‌کشد و بر اساس محاسبات مایایی این چرخه در 21 دسامبر 2012 به پایان می‌رسید. با نزدیک شدن به این تاریخ برخی معتقد بودند که پایان چرخه بزرگ به معنای پایان جهان خواهد بود. این باورها از متن‌های قدیمی مایایی الهام گرفته شده بود، اما هیچ مدرکی از مایاها درباره نابودی جهان در این تاریخ وجود نداشت. در واقع برای مایاها پایان چرخه بزرگ به معنای آغاز یک دوره جدید بود، نه پایان دنیا. با این حال شایعات و نظریه‌های عجیب و غریب درباره فجایع طبیعی، سیارک‌های نابودگر و حتی حمله بیگانگان در جهان پخش شد. رسانه‌ها، فیلم‌ها و شبکه‌های اجتماعی به این ترس‌ها دامن زدند و این موضوع تا حدی بزرگ شد که حتی ناسا مجبور شد با انتشار بیانیه‌های رسمی مردم را آرام کند و توضیح دهد که هیچ تهدید واقعی وجود ندارد. در نهایت پایان چرخه بزرگ بدون هیچ حادثه‌ای گذشت و دنیا همچنان به چرخش خود ادامه داد.